به نام خداوند جان و خرد. درود گرم و جوشان ما را بپذیرید. همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی، اکنون آمدیم به گفتار 34م اندرزادن دختر ایرج. برآمد بر این نیز یک چند گاه، شبستان ایرج نگه کرد شاه. فریدون شبستان یکایک بگشت، بر آن ماه رویان همه برگذشت. یکی خوب چهره پرستنده دید، کجا نام او بود ماه آفرید. که ایرج بر او مهری بسیار داشت، قضا را کنیزک از او بار داشت. پری چهره را بچه بود در نهان، از آن شاد شد شهریار جهان. از آن خوب روح شد دلش پر امید، به کینی پسر داد دل را نوید. چو هنگام زادن آمد پدید، یکی دختر آمد ز ماه آفرید. شد امید کوتاه بر شه دراز، بپروردش او را به شادی و ناز. جهان گرفتند پروردنش، برآمد به ناز و بزرگی تنش. مران لاله رخ را ز سر تا به پای، تو گفتی مگر ایرج استی بجای. چو بررست و آمدش هنگام شوی، چو پروین شدش روی چون قیر موی. نیامد نیا نامزد کرد شویش پشنگ، بدو داد و چندی برآمد درنگ. پشنگ آنکه پوری برادرش بود، نژاد از گرانمایه گوهرش بود. گهی بود از تخم جمشید شاه، سزاوار شاهی و تخت و کلاه. بدادش بدان نام بردار شوی، و یک چند گاهی برآمد بر اوی. زادن منوچهر از مادرش. به سر برشگفتی نگر چون نمود، چو برگشت 9 ماه چرخی کبود. یکی پور زاد آن هنرمند ماه، چگونه سزاوار دیهیم و گاه. چو از مادری مهربان شد جدا، سبک تاختندش سوی پادشاه. برنده بدو گفت کی تاجور، یکی شاد کن دل به ایرج نگر. جهان بخش را لب پر از خنده شد، تو گفتی مگر ایرجش زنده شد. نهاد آن گرانمایه را در کنار، نیاییش همی کرد با کردگار. کی کاجکی دیده بودی مرا، که یزدان رخ او نمودی مرا. ز بس کز جهان آفرین کرد یاد، ببخشید و دیده بدو باز داد. فریدون چو روشن جهان را بدید، به چهری نوآمد سبک بنگرید. همی گفت کاین روز فرخنده باد، دلی بدسگالان ما کنده باد. می روشن آورد و پرمایه جام، منوچهر دادش منوچهر نام. چنین گفت کز پاک مامو پدر، یک شاخ شایسته آمد به بر. چنان پروریدش که باد و هوا، برو برگذشتن ندیدی روا. پرستنده کش به بر داشتی، زمین را به پی هیچ نگذاشتی. به پای اندرش مشک سارا بودی، روان بر سرش چتر دیبا بودی. چنین تا برآمد بر این سالیان، نیامدش ز اختر زمان زیان. هنرها که بود پادشاه را بکار، بیاموختش نامور شهریار. چو چشم و دلی پادشه باز شد، جهان نیز با او پر آواز شد. نیا تخت زرین و گرزی گران، بدو داد و پیروزه تاج سران. کلیدی در گنج زر و گهر، همان تخت و طوق و کلاه و کمر. سراپرده از دیبه رنگ رنگ، بدو اندرون
خیمه های پلنگ، چو اسپان تازی به زرین ستام، چو شمشیر هندی به زرین نیام. چه از جوشن و ترگ و رومی زره، کشادند مر بندها را گره. کمانهای چاچی و تیره خدنگ، سپرهای چینی و ژوپین جنگ. بر این گونه آراسته گنجها، بگرد آمده بر بس رنجها. سراسر سزای منوچهر دید، دل خویشتن زو پر از مهر دید. همه پهلوانان لشکرش را، همه نامداران کشورش را، بفرمود تا پیش او آمدند، همه با دلی کینه جو آمدند. به شاهی بر او آفرین خواندند، زبرجد به تاجش برافشاندند. به جشن نوائین روز بزرگ، شده در جهان میش همراه گرگ. سپهدار چون قارن کاوگان، سپهکش چو نیروی شیر ژیان. چو گرشاس گردنکشی تیغ زن، چو سامی نریمان یلی انجمن. قباد چو کشواد زرین کلاه، بس نامداران گیتی پناه. چو شد ساخته کار لشکر همه، برآمد سر شهریار از رمه.